قهوه‌تون رو بخورین، بریم شروع کنیم امروز با هم دیگه یه کار 7 سین خوشگل بسازیم که میتونین برای امسال سفره 7 سینتون رو باهاش قشنگ‌تر کنین. امروز تصمیم گرفتم که بشقاب بابونه براتون بسازم. از این بشقاب بابونه شما میتونین گل‌های دیگه هم بسازین، مثلا میتونین مدل آفتابگردونش رو بسازین، بابونه بسازین یا اصلا رنگ‌های مختلف بسازین و 6 تا عدد از این بشقاب یه ست کامل 7 سین بهتون میده. برای ساختنش میتونین از خمیر هوا خشک استفاده بکنین یا از گل سفال استفاده کنین. من توی این ویدیو از گل سفال استفاده میکنم. اول از همه سطح گلم رو کاملا با وردن صاف میکنم، پهن میکنم و بعد با استفاده از اسفنج روی سطح کارم رو تمیز میکنم. بعد باید الگوی گلی که میخواین کار کنین رو روی کاغذ بکشین و اونو منتقلش کنین روی خمیرتون. یعنی فرم گلی که دارین رو به حالت یک دایره با هر قطری که دوست دارین، مثلا میتونه 10 سانت باشه یا 15 سانت باشه. برای من 10 سانته، ولی شما اگه دوست داشته باشین میتونین سایز بزرگتر بسازین. اول از همه دایره دورش رو برش میدم و بعد با استفاده از ابزارم طرح روش انتقال میدم، به این صورت که دورگیری گل رو روی کاغذ انجام میدم و به واسطه فشار دستم طرح گل روی خمیر چاپ میشه و وقتی که کاغذ رو برش میدارم فرم گل کاملا دیده میشه. بعدش باید کاملا بشینین با حوصله دور تا دورش رو برش بزنین تا گل برگاتون قشنگ دیده بشه. اینجا باید به آرومی این کار رو انجام بدین چون احتمال داره خمیر توی این قسمت ترک بخوره.
بعد از اینکه برش ها رو انجام دادین، لبه دور تا دور کارتون رو باید حتما با استفاده از آب و اسفنج تمیز کنین، نرم کنین، اون برش ها و اون کثیفکاری ها رو از بین ببرین. بعد اجازه بدین یک کوچولو خمیرتون به حالت چرمینه برسه، یعنی یک کمی آب اضافهش گرفته بشه و خشک بشه و بعد شروع کنین بافتای روی گل رو ایجاد بکنین. برای ایجاد کردن بافت ها میتونین از هر ابزاری که تو خونه دارین یا ابزار سفالگریتون استفاده بکنین. اول شیارهای گلبرگ ها رو بعد انجام بدین و بعد مرکز گل رو براش دون دون بکنین که بافت شبیه بابونه بشه. همونطور که میبینین من قبلش میام پشت کارم رو هم تمیز میکنم، برای اینکه پشت کارتون هم باید حتما تمیز باشه تا یک کار خیلی حرفه‌ای بتونین کار بکنین. حتما قبلش کارتون رو بلند کنین به آرومی و سعی کنین خیلی دفرمه نشه و حرکت زیادی بهش ندین، چون این حرکت زیاد احتمال ترک خوردن کارتون رو بیشتر میکنه. پس خیلی آروم با فشار دست خیلی کم این کار رو انجام بدین. بعد لازمه که کارتون رو داخل یه بشقاب بذارین، اما قبل از اون بافتای روش رو باید بهتره که انجام بدین. بعد از اینکه این مرحله تمیزکاری انجام شد میریم سراغ بافت ها. اینجا علاوه بر این که بافت خطوط گلبرگ ها رو مشخص میکنین، بهتره که فرو رفتگی خیلی کمی هم داخل هر گلبرگ ایجاد بکنین که فرم گلتون شباهت بیشتری بگیره و حجم بیشتری داشته باشه. با استفاده از ابزار کاهنده میتونین داخلش رو خالی بکنین که من تو ادامه ویدیو بهتون نشون میدم. حالا بعد از اینکه بافت نهایی رو درست کردین، داخل یک پیاله دیگه یه نایلون پهن می‌کنین و کارتون رو داخل اون پیاله قرار میدین تا فرم گود بگیره و با همون فرم گود کارتون خشک بشه. بی فشار دست خیلی آروم براش ایجاد می‌کنین تا فرم گودی بگیره و حالت کاسه و پیاله یا حالا بشقاب کوچیک بشه که موادی که برای حفظین داخلش میذارین سطحش خیلی صاف نباشه که از داخلش بریزه بیرون. بعد از این مرحله کارتون رو باید بذارین یک روز کامل خشک بشه. اگر لبه های گلبرگ ها ترک خورده بود، ترک ها رو در حین خشک شدن حتما با استفاده از ابزارتون بگیرین که با ترک ها خشک نمونه کارتون. بعد با استفاده از یک سنباده که شمارش حالا خیلی زیاد فرقی نمیکنه، اما یه شماره نرم هم باشه اوکیه، باید یک مقداری کارتون رو تمیزکاری بکنین و در نهایت با اسفنج و آب دوباره کارتون رو بافتش رو نرمتر بکنین. بعد از اینکه گذاشتین خشک شد میتونین با اکریلیک نقاشیش کنین. برای رنگش هم من از رنگ سفید و همینطور مرکزش رو از رنگ زرد و نارنجی استفاده میکنم که توی ادامه ویدیو بهتون نشون میدم که چجوری سایه روشن براش بزنین.
اینجا میخوام از این فرصت استفاده بکنم و ازتون خواهش کنم که اگه ویدیوها براتون مفید هست و این آموزش ها کاربردیه، ممنون میشم که با لایک و کامنت و سابسکرایب کردنتون به هم انگیزه و حمایت بدین برای ادامه. حالا برگردیم به ادامه ویدیو. حالا برای نقاشی اول از همه یک رنگ یک دست سفید برای زیرسازی گلبرگ‌ها در نظر میگیرم. بعد زرد کادمیومم رو یه مقداری بهش قرمز کادمیوم میزنم و یه نارنجی روشن برای مرکز گل در نظر میگیرم. برای اینکه بافت رنگ گلبرگ‌هام خیلی شبیه به بابونه بشه، میتونین از یک کوچولو سبز و نارنجی استفاده بکنین که با زرد ترکیب میشه و به حالت خیلی رقیق شده و به حالت گلیز یک کوچولو هایلایت های بیشتری برای قسمت گلبرگ‌ها ایجاد بکنین. این باعث میشه که گلبرگ شما حالت طبیعی تری بگیره، سفید محض و یه سفید یک دست نباشه. همینطور شیارهای بین هر گلبرگ رو با استفاده از رنگ قهوه‌ای میتونین مشخص کنین، تیرگی ها رو با استفاده از سبز و قرمز میتونین اضافه بکنین تا در نهایت خروجی کارتون شباهت بیشتری به گل بابونه داشته باشه. بعد از اینکه نقاشی رو کاملا انجام دادین، باید برین سراغ وارنیش. وارنیشی که میزنین میتونه پای آب یا پای روغن باشه، فرقی نمیکنه زیاد. اگر راحت هستین میتونین اسپری کیلر هم بزنین که راحت تر از وارنیش مایع هست که با قلمو باید به کارتون بزنین. وارنیش کار شما رو ضد آب میکنه و همینطور میتونین کارتون رو بعداً با دستمال نمدار هم خشک بکنین. این میشه خروجی کارمون. وارنیش که میزنین کارتون براق و خوشگل میشه. میتونین برای 7 سین استفاده بکنین یا اگه دوست دارین به عنوان جای وارمر هم میتونین استفاده بکنین که سفره 7 سین رو زیباتر و قشنگتر میکنه. میتونین انواع گل ها رو با این روش بسازین. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشین. مرسی که از این ویدیو حمایت میکنین. تا ویدیوی بعدی و آموزش بعدی، خدافظ.